هنوز از فکر خواب دیشبم نمیتونستم بیام بیرون. بذارید یه دفعه دیگه خوابمو مرور کنیم. چون میخواستم ببینم بعد از بیرون پریدن از هواپیما چه بلایی قرار سرم بیاد، با پرسجو به صدفان دوم احمد عطری رسیدم. ایشون متخصص تجهیزات پروازی بود و کسی بود که برامون توضیح داد بعد از ایجکت کردن چه اتفاقی میفته. تمام متعلقاتی که مربوط به اینکه خلبان توی یه جای غیر متعارف طبیعی میفته، مثل بیابون، مثل کوه، جنگل، جایی که میفته بتونه با کمترین وسایلی که تو این گذاشتن جون خودش رو نجات بده. این الان چیه؟ این کجای هواپیمایی؟ این در واقع سیت هواپیما رو بریم نگاه کنین. سیت هواپیما یا صندلی هواپیما میشینه. درست خلبان روی این میشینه. یعنی جای پاهاش مشخصه. موقعی هم که جتسون عمل جتسون انجام میشه. جتسون چیه؟ جتسون زمانی که هواپیما رو سانحه میبینه، خلبان باید در سریع ترین وقت اون صندلی زیرش راکت‌های تعبیه شده که این کیت هم رو اونه. خب ببینم اون وقت این در واقع جزء اون کل اون صندلیه که یک قطعه از اون صندلیه. اولین کاری که میکنه همون صندلیه که باید اینو بکشه از کابین سریع بیرون. به کجا وصله؟ این به خود خلبان نصبه. به صندلی هم نصبه، به خلبان هم نصبه. خیلی سنگینه که این چقدره؟ خیلی سنگینه. 25 کیلو اینا میشه. 25 کیلو به خلبان. اون مشکل نیست، چت داره دیگه، با چت هستش. تو میگی تا یه مدتی بازم به تا یه مدتی که مثلا 5 ثانیه 4 ثانیه هم طول نمیکشه. سریع اتفاق میفته. یعنی سنگینی صندلی هم واسه همین گذاشت که سریع به ارتفاع 12000 بار برسونه اینا. میشه بازش کرد. بعد باش. فشار زیادی، فشار جی که به هر کس بیاری اون حالت گیجی به منگی به آدم دست میده. اون تا خودش رو پیدا کنه این باید محتویاتش آماده بشه، سریعا استفاده کنه. همین دو تا کارتریج به واسطه این نخایی که به کف همون صندلی که جدا شده ازش داره میگه همزمان اینو میکشه. به محض اینکه شیده شد خودش داخلش باروت داره، تیغ داره. وقتی میبره راحت اینا بند تناب تو حالت کش. این شکمش باز میشه. به محض اینکه باز شد این جعبه امداد نجاتشه. سنگینی ضربه که وارد میشه به قایق، تو قایق کپسولی تعبیه شده، کپسول CO2. بعد این کشیده میشه که قایق به واسطه این کپسول باز میشه. CO2 در واقع آتیش نمیگیره. اگر مثلا اکسیژن اینا باشه ممکنه سرد خودش آتیش بگیره. برای همین CO2 استفاده میکنه. داخل جعبه این قسمتش از این قسمت با این بندش یه قطعه به نام بیسیمی که حالا به حالت بادکنکی میبینید شما اینو، به این حالته. تو داخل این یه دونه کپسول CO2 به کار بردن، عین همون شروع کنه به باد کردن بالون رادیو. بیسیمای بالونی یا همون SOS کمکی میخواد که خلبان بدونه که اصلا دست بزنه این خودش شروع به مرز فرستادن جهت کمک رسانیه. تو اینجا یه جعبه به این حالت به نام فست آیدیا که دیگه همون جعبه کمک‌های اولیه که چیزای پزشکی داخل این جعبه است. چیه اینا روشیده این حالا من میریزم زمین. کمک‌هایی که در حالت این تیغ اضطراری آره دیگه. که آستامینوفن معمولیه. بله آستامینوفن معمولی واسه دردهای عادی. اینم که باند این سوزن و نخ بخیه. بله بخیه است. نخ بخیه است دیگه. بله نخ بخیه است. اون بهشون نخ معمولی میگن. بله. الکل جامده جایی مثل کوه افتاد که برف هست تو میتونه از این استفاده کنه. کبریتاش هم کبریتای معمولی نیستش. این کبریتاییه که سرش کامل. ببین این کبریت معمولی نیست. گوگل خالص گذاشته تا آخر چوب. چرا اینجوری گذاشته؟ زمانی که باد میاد، طوفان میاد، تو هر طوفانی بکشی هر چقدر باد بخوره بدتر میشه. این روشن‌تر میشه. حالا اینجا بکشم دودش میگیره اینجا. اینا هر کجا سطحی بکشین خشم. یعنی به لباس هم الان بکشی لباس نه، من حالا لباس نکشیدم ولی خب سطح شلوار من چی؟ نمیدونم حالا نه رو شلواره ما سطحش خشن بکشم الان میبینی سنگم بکشه روش میگیره زیر این روشن. روشن اینم حدود 20 دقیقه قشنگ این اجاق گاز واسه شعله آبی میده. این الکل جامده تو وسایل بچهای کوهنوردی دارن. اینا چیه؟ این فشنگ‌های علامتشه. منور دیدین حالت منور تو جبهه میاد با شلی که این به ارتفاع حدوداً 50 متر میره بالاتر، 40 متر میره بالاتر. دیگه تو اون کیف چی هست؟ دیگه کیفمون قسمت پشتیشه که تون واسهش غذای قرص ویتامین یا انرژیزا گذاشته. چی بازش کرد؟ این شکلاته. شکلات ویتامینه. بله. ویتامین مولتی ویتامینه. مولتی ویتامینه. بعد
آب اضطراری واسهشون گذاشتیم. آبی که معمولا میخوریم از اون آب نیست، این آب‌هایی که 4-5 سال مدت ماندگاری داره. اینم ساتوری واسه هم دفاع از خودشه، هم واسه هیزم. اینا میخواد استفاده کنه ازش، درختی ببره از این شکل. دفترچش هم به این حالته. و این نوع غربیشه، شرقیش هم همین اندازه فرق نمیکنه. چه وسایل خوبیه اینا. اگه میشد چند تاشو بردارم، اینو یا اینو. این که تو جیب جا نمیشه. اینم خیلی خوبه. به نظر من امداد نجات باید عمومی باشه که همه بدونن چی به چیه، نه واسه خاصه مثلا اینا. کلا باید ملت بدونن چی به چیه. چجوری تو شرایط سخت زنده با حداقل وسایل زنده بمونه. ما که آخر سر نفهمیدیم چی به چیه. گفتیم بریم لااقل یه دست پینگ پونگ بزنیم. یه چوب مثل تیم تصویربردار رو با تیم پروازی. ببین تعیین میندازیم.